امروز اومدم با تعریف کردن داستان اولین پیلیجر. به نام خدا. یه روز یه پدر بزرگه و پسره داشتن با هم صحبت میکردن. بعد پسره پدر بزرگ پرسید اولین پیلیجر چگونه وجود اومد؟ اولین پیلیجر همون پدر بزرگه بود. پیلیجر. بعد پدر بزرگ تعریف کرد، گفت من پدر و مادرم منو به دنیا آوردن. بعد من متفاوت بودم. گفت اونا فکر میکردن من یه هیولم. میگفت مثل ویلیجرها، مامان باباش ویلیجر بودن. بعد گفت مامان بابا مخاطر اینکه من اون شبیه هیولا بوده پیلیجره، همون پدر بزرگه، میخواستن اونو بکشن. بعد اون پیلیجره هم از دستشون در میره. بعد میره به جنگل. بعد یه دونه دیگه پیلیجر دیگر رو پیدا میکنه. بعد با اون دوست میشه. بعد با اون دوتا میرن پیلیجرهای دیگر هم پیدا میکنن، با هم خونه میسازن، یه ویلیج تور میسازن، یه قبیله میسازن واسه خودشون. بعد یه روز ویلیجرها حمله میکنن به قبیلهشون. بعد ویلیجرها همه پیلیجرها رو میزنن به جز چند تاشون. اون همون پدر بزرگه میمونه و همون دوستش. بعد یه تیر میخوره به دوستش. بعد اون پدر بزرگه هم عصبانی میشه، میگه اگه جرأت دارین بیاین اینجا رو خراب کنین. بعد پدر بزرگه میره میگه مثلا یه ساعت میگه این ساعت بیاین بجنگن ویلیجرها و پیلیجرها. بعد اون پدر بزرگه میره واسه خودش شمشیر دایمندی درست میکنه، همون شمشیر الماسی. بعد شمشیر الماسی رو درست میکنه که قشنگ بتونه ببره. بعد اونا همون قبیلهشون رو آتیش میزنن. بعد اون پیلیجره عصبانی میشه، قبیلهشون رو آتیش میزنن. فقط اون یه دونه پیلیجره پدر بزرگه میمونه با چند تا دیگه. بعد یه روز حالا میگه ما هم بریم به قبیله ویلیجرها حمله کنیم. بعد میگن باشه. اونا آماده میشن. بعد میرن به ویلیجرها حمله میکنن. بعد اون پیلیجرها حمله کردن. اون دیگه دست خودش نبوده. بعد مامانش رو میبینه. بعد همه ویلیجرها رو میزنه، مامانش هم میزنه. بعد پیلیجرها پیروز میشن. اگه خوشتون اومد لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیو دیگر، خدا نگهدار.